منم کوروش، شاه جهان، شاه بزرگ، شاه دادگر. اعلام میکنم تا روزی که زنده هستم دین، آیین و رسوم ملت‌هایی را که من پادشاه آنها هستم محترم خواهم شمرد. من سلطنت خود را بر هیچ ملتی تحمیل نخواهم کرد و هر ملتی آزاد است که مرا به سلطنت خود قبول کند یا نکند. و هرگاه نخواهد مرا پادشاه خود بداند، من برای فرمان روایی بر آن ملت مبادرت به جنگ نخواهم کرد.